سلام. چرا لختی شما؟ لخت نیستم. اینجا چی کار میکنی؟ دارم میام خونه. کاری نمیکنم. این دور و بر آبادی نیست. خونتون کجاست؟ خونمون که تهرانه. اینجا من دیشب یه جای مهمون بودم. یادم نیست کجا. خود حوصله‌ام سر رفت. تو مپ که بچه‌ها نگاه کردم گفتم از این جاده برین زودتر میرسیم. کجاست اینجا الان؟ دیگه از دیشب داشتی اینجا پیاده روی می‌کردی. مدارک داره اینا؟ مدارک ندارم. یه کارت بانکی دارم فقط. بازرسیشه؟ اسم چیه؟ کاری نکردم. من اسمم علی شهنازه. علی شهناز. دارم میرم خونم. من مزاحمت برای کسی ایجاد نکردم. چی مصرف می‌کنی؟ چیزی مصرف نمی‌کنم. مشکوکه. نه موبایلت رو بده چه موبایل ندارم. من موبایلمو انداختم دور چند وقت پیش. مگه میشه آدم موبایل نداشته باشه؟ کسی کار نداره با من که موبایل بخوام. آقا من دارم راه میرم. کاری ندارم. چون مادرت اذیت نکن ما. بذار برم به زندگیم برسم. حالا بریم پاسگاه معلوم میشه. سوار ماشین. چرا بریم پاسگاه؟ من چیکار کردم؟ من یه خیلی چیزا بده. کاری نکردم. من دارم راه میرم. آقا من حالم بده. من سر به بیابون زدم. نشیدی میگن یارو سر به بیابون گذاشته؟ منم اون یارو. چرا؟ بذار برم دنبال زندگی. تشریف ببریم پاسگاه مشخص میشه. بفهم. بریم سوار شو. میرم. همه من میگن چه گریه نمی‌کنی؟ من خودم میخوام گریه کنم ولی نمیتونم. یعنی احساس گریه رو دارم. گریه تا اینجا میاد ولی تو دهنم نمیاد. تبدیل به بغض و اشک نمیشه. نفسم بم میاد. به حال مرگ میافتم. اینم شازده پسر شما. بله دست شما در سلام. خوبی؟ خیلی ممنون از قول من از جناب سرورم. خیلی تشکر کنم. چشم حتما. فقط بیشتر مواظبش باشی. بله حتما. موضوع کی باشی؟ هیچی با تو نبود. پاشو بریم. بشین حالا. خوبی تو؟ خوبم. از کجایی؟ ساندویچ خریدی؟ پاشو ببینم. اردستان اینجا؟ اردستان؟ خیلی دوره اردستان. از من میپرسی؟ چقدر راه تا تهران؟ زیاده پا ما. واقعا برات متاسفم که نگرانی آدم‌ها دیگه هیچ اهمیتی برات نداره. نه بچه اهمیت داشته باشه. من نگفتم نگران من نباشی. من نفتم بزنین سرم به کار خودم باشه. باز دوباره نگران شدین؟ باز دوباره گروه واتساپی علی شهناز کجاست؟ 3 روز گم و گور شدی. همه رو نگران کردی. طلبکارم هستی. وسط بیابون کجا داشتی میرفتی تو؟ جایی نمیرفتم. چون برمیگشتم. از کجا برمیگشتی؟ اصلا کجا بودی؟ کجا رفته بودی؟ کلی بازی در ندارم. هیچ جا میگم نمیرفتم. یه شب حالم خوب نبود. گفتم از خونه بزنم بیرون. همونجور پیاده برم ببینم به کجا میرسم. تا اردستان پیاده اومدی از وسط بیابون؟ شطوری مگه؟ نه همشو پیاده نمیدم. من حوصله ندارم توضیح بدم. قصهش مفصل بعدم میگم. دوغ نگرفتی؟ گفتم دوغ بگیر. نه خیر. شیطونی میگه همینجا پیادت کنم وسط بیابون لای همین گوسفندا. اینقدر که بیخیال و راحتی. کاری داشتی زنگ بزن. کاری ندارم. خداحافظ.
از وقتی برادر کوچیکم مرده نتونستم دیگه گریه کنم. تا شب آخر میتونستم گریه کنم. تو بیمارستان خیلی گریه کردم. گفتم خدایا این کارو با من نکن، برادرم از من نگیر. ولی فرداش زیر عمل رفت. حتی نمیتونم برم سر قبرش بشینم باش حرف بزنم. من نگفتم مهمون دارم، بالا نشو بیا اینجا. من یه دقیقه بی شخصیت. یا اینا رو بگیر. الان نمیخوام وارد این بحث بشم که تو چرا هر دفعه مثل گاو سرتو می‌ریزی گم و گور میشی. خب نمیخوام وارد این بحث. چته؟ روز دوم کلید انداختم هم تو خونت ببینم نمرده باشه جنازت بخوشه رو زمین. علی من میدونم داری چی کار میکنی. چی کار دارم میکنم؟ نکنی فکرها رو. کاری نکردم، فکری نکردم. اصلا منظوری واقعا نداشتم از اون چیزی که تو دیدی. تناب از سقف آویزونی هم این نمیدونم چیکار داشتم میکردم. آره اون یه جور آرته. قارته. تو اصلا واسه چی من خونه نیستم بالا میشیم بیا اینجا؟ بده من اون کلیدو رو، بده من دست کلیدو ای رو. بابا من دلواپستم. تو رو خدا برای تراپیستی برای کسی صحبتون کمک بگیر. تو باید گریه کنی. چرا گریه نمی‌کنی؟ نمیتونم گریه کنم. به دست خودمه. اومدم تنابون از زارو افسوس شد. ابله تو دیدی من آویزون نیستم باید خوشحال بشی. ناراحت شدی؟ دوست داشتی خودم آویزون کنم؟ گریه‌زاری نکن. گریه‌زاری نکن. چون مادر گریه نکن. من الان مهمونم از راه میرسه. حرف تناب بنابم نزنی ها جلوشا. مهمونت کیه؟ صابخونه آش آوردم. چی کار داری میکنی شما ها؟ هیچ گریه میکنه و من میگه چرا گریه نمیکنی؟ میگی مهمونه رو مهمون عمت بود؟ نه خیلیشون هم مثل شما سرزده تشریف آورد. من سرزده اومدم گفتم دارم میام دیگه. من گفتم نه یا خیلی عجیبه کاسه واقعا. خود 2 تا کاسه بده. الان بهت میدم. من بهتون میگم نه یاید مهمون دارم جفتتونم پا میشید میاد. من برات آش درست کردم خوشمزه داغ با مهمونت بخوری. یه بار دیگه هم بی اجازه من پاشید بیاید کلید بندازید تو در چه باشم چه نباشم کلید رو ازتون پس میدم. نمیدیم. بده من. مهمونش کی هست؟ نمیدونم من دارم اینجا سر یکی میبرم. همینجور در واقعی بیاید تو. خیلی نمونه های خطرناکی رو تو سر داری میپرورونی تازگی ها. بیاید خونتون. تو قرآن بیاید پسرتون. نه حالا کی هست مهمونه؟ نمیشناسید شما تازه با هم آشنا شدیم. همه چیز زندگی من کار داریم. عمه جان اگه رابطتون جدیه یه صیغه محرمیت بخونین که به گناه نیفتید. ما صیغه خوندیم. شما نگران این گناهان خودتون باشین لطفا. من نگران همه چیز تو هستم. منم هستم. چه نمیرید؟ میریم بذار بیاد. من میرم. خداحافظ شما. سلام چطوری؟ سلام و خدا حافظ. خداحافظ. دوستم عمم. به به. خیلی خوشبختم. چه عمه دافی. خیلی ممنون. ما خانوادگی خوشگل. خودت هم خیلی نازی. مرسی. چند سالته؟ خیلی پیره. خیلی زیاده. من معذرت. خیلی خوشحال شدم. خداحافظ. قربون شما خداحافظ. عمه جون بوس. شب بخیرش. چه خبرها؟ خوش گذشت من در گلاسگو؟ خیلی جات خالی بود. خیلی. لکی. هر جا رفتم میگفتم جای این دختر خالی باش بود. این نظریه؟ آره عمم پخت نز کرده بود سالم از این سفر درگیری برگردم. نظرش ادا شد. سلام علی جان چطوری؟ خوبی قربونت. سلام علیکم. جای تو همه دارن دنبال. دیشب من یه دور به شوهر توضیح دادم. سلام. الان باید به تو هم جواب پس بدم. بله وسط جای حساس لیک پا شدی رفته مال سیروسون که عادفانه کجا من بدبختیم بودم بابا. قرار عکاسی امروز عمل کردی؟ کی؟ علیرضا جهان بخش مگه نگفتی خودم به سنگ میزنم میگم باشه بیام. یادم. خب سه شنبه چرا نیومدی؟ شنبه چیکار داشتیم؟ سردار آزمون 1 ساعت اینجا منتظرت نشسته بود. اونا من جایی بودم گیر افتادم نتونستم. تلفنت هم که جواب نمیده. ندارم تلفن. امیرحسین هم منتظرت خیلی. بگو الان می‌نویسم. نه نوشتی نریشم؟ نه می‌نویسم. بابا بشین بنویس دیگه. بچه کو؟ چطوری؟
خوبم، به توش ربطی نداره. قولی می‌نویسم الان. نو قولی. چی رو می‌نویسی؟ اولین آیتم بازی 10 دقیقه پخش میشه. خودم نوشتم. قولی مطالب قدیمی از روی اونو کار می‌کنم. بازی زنده رو می‌خوای ول کنی به گزارش مورد دیروز رو بنویسی؟ پس چیکار کنم؟ برو توییتر رو دست بگیر، بازی رو مردم تحلیل کن. کلکلم کردم بکن ولی مردم دار باش. بچه هم بزن. من نمیتونم مردم دار باشم. ببخشید. مردم دار نباش، فوش نده. فوش میدم. فوش بدن فوش میدم. بعد شما اصلاح شید. شما بی‌ادبی بی‌مسئولیت باید اصلاح شید. قولی بریم فوتبال. تو برو کارهای عقب مدت برس، بعدم بیمار اصلاح کن. وقتی پدر مادرم مردن من احساس کردم رسالتم تو زندگی اینه که موضع برادرم باشم، بزرگش کنم، بفرستمش دانشگاه، باهاش سهم بگیرم. زندگیم اینجوری معنایی پیدا کرده بود. ولی وقتی اونم مرد یهو همه اینا یهو پوچ و بی‌معنی شد. من باید چیکار کنم با این پوچی؟ پنالتی نگیرن تو 90 دقیقه بردیم. آقا من میگم یکی چیو بترکونه 2-0. آقا من علیپورم میزنه یا سروش؟ شجاع میزنه. استفاها رو در این مسابقه نجات میده. تمام دیگه. پاس در آب. سد استقلالیه در آقا تیمی که بیاد فینال قهرمان داماش 120 دروازه. نیازمندم بیرون اومده بود. هر سال واسه ماست. توی دروازه برگشت دوباره ست حمله پرسپولیس در راه نگهداری. رو به جلو فرصت برای مساوی تیم پرسپولیس. دامن در از من میرم خونه. میخوای آرام بخش بدم میخوایی؟ نه. چرا نمیخوای؟ دوغ میخوای آرام بخوری؟ نه دوغ نمیخوام. بگو اون مطلب فردا می‌نویسم. باز سرگاهی مدرن می‌کنه میری؟ یه لحظه بزرگ تاریخی داره اتفاق میفته، می‌خوای غایب باشی؟ ولش کن، حالش خوب نیست. بذار آقا حال منم خوب نیست، حال اینم خوب نیست، حال اونم خوب نیست. برو بشین سر کارت، کار درمانی بکن. ببین من اصلا فوتبال که می‌بینم به هم می‌ریزم. من الان پرسپولیس داشت گل می‌زد، یهو یاد برادرم افتادم. بچه بودیم دستمون می‌زدیم به هم. الان اصلا نمیتونم بمونم اینجا. لیلا جان. جانم. سلام. سلام. حالا چطوره؟ من خوب. تو چطوری؟ خوبم منم. قربونت. دلم تنگ شده بود برات. من دلم باید تنگ شده بود. همه چی خوبه؟ 7 ماه بود نیومده بودم. در رو با کندم. مگه میشه اینقدر زود همه چی خراب شه؟ روزه آخر من میومدم اینجا میموندم که به بیمارستان نزدیک‌تر باشم. مثلا حال هواش حالم بد میکنه. لباساش که اینجاست. اینم وسایل شخصیشو یه سری چیزایی که گفتم شاید دوست داشته باشی نگه داری. اینو نه، این نه. این مال من. خودم گرفتم براش. باش منه. خانم یخچال چیکارش کنیم؟
یه دقیقه میای؟ برم تو راحت باشی. مرسی. تیمش هم که برد جمعه حتما خوشحاله الان. الان چه حسی داره؟ چی؟ میگم توشی شبیه تایید یه چیزی شبیه یه گوزنی که تیر خورده زخم شده داره ازش خون میره داره جون میره تا هم جنگل آتیش گرفته. شما خوبه سلام. خوشبختم. علی هستم. بچه‌ها علی هستش. علی بچه‌ها. سارا آتی. یه بچه شما. به چه موزیک خوبی. خیلی چیا داری منم؟ همه چی خواستم همه دستت در نکن. خواهش میکنم. تو واقعا منو دوست داری یا مسخره بازی در آوردی؟ نه واقعا دوستت دارم. راست میگی؟ چقدر دوستم داری؟ خیلی دوستت دارم. چقدر مثلا؟ مثلا اونقدری که دلم میخواد باید عروسی کنم بعد بچه داشت. حالا نمیشه خود کمتر دوستم داشته باشیم. خب چقدر؟ ازدواج بکنیم ولی بچه دار نشیم. چرا؟ بچه که خیلی باحاله. زندگی آدم مفید میشه، آدم خوشبخت میشه. ما برای اینکه احساس مفید بودن کنیم یه موجودی بریم تو این دنیا بدبختش کنیم. بدبخت نمیشه که. درخت‌ها هم میوه بدن دیگه. اگه میوه ندن که دیگه مفید نیستن. ما یه درختیم که میوه بدیم. ما درختیم. ما زنبوریم، ما گاویم. ما طبیعتیم دیگه. طبیعت هم باید میوه بده چون باید مفید باشه. حالا نمیشه میوه ندیم تو این دنیای پر از کثافت. نمیشه. مثل اینه که مثلا یهو درخت گردو بگه من دیگه گردو نمیدم. چرا؟ برای اینکه خب آدم‌ها از من میز میسازن. خیلی دنیای قشنگی داری، شبیه قصه‌های پریانه. خوش به حالت. خب تو هم بیا تو قصه‌های پریا. نمیتونم، من توی یک دنیای تاریکی به سر میبرم پر از ناامیدی و تباهی و پایان. جای خوبی برای بچه‌ها نیست این دنیا. خب هیچ وقت جای خوبی نبوده. کی جای خوبی بوده؟ مثلا زمان وبا یا زمان جنگ جهانی یا مغولا همیشه همین کثافت بوده دیگه. حالا تو ببین میتونی اصلا یه سال من تحمل کنی بعد در مورد بچه باشه. خب اگه یه سال تحملت کنم بعدش میاد بچه داشتی. تو یه سال من تحمل کنی من همه کار برات میکنم. باشه. 95 دندوناتو ببینم دوباره. بیا.
میگم خودش گاوه. خرم گاو تو گاوی. خب بیا من گاوم. چرا نمیخوریم؟ نمیخوام. نمیخوام جلو گاوا جوجه بخورم. تمام ناراحت میشن گاوا؟ نه میگم زشت نباشی. یه ذره از اون آجیلات به من میدی؟ چرا مثلا میگن چرا جوجه خوردین گاو نخوردین؟ نه میگم چون ما هممون حیوانیم. حیوان که نباید حیوان بخوره. فیلم گاوو دیدین؟ انتظامی گاوش مرده فکر میکنه گاوه. حالا من یه بار خواب دیدم اون گاوه که مرده منم، انتظامی فکر میکنه که منه. فهمین چی شد؟ گوش کن ببین چی میگم. غیر اینه کت خدا نبول. خیلی خوب اگه تو گاو مشتسنی که باز الان تو چا باشی پدرم مرزیده. اگرم نیستی و خود مشتسنی. آره والا به خدا به پیر به پیغمبر تو مشتسنی. بابا شما بگید این مشتسنه یا گاوه؟ مشتسنه بابا مشتسن خودمونه والا. مشتسن خودمونه. تو چرا این حرف میزنی؟ مشتسن اگرم باورت نمیشه بلند شو برید در گاوچو تو حیاط برداری نگاه کن. یالی مشتسن اگه الان آرزو کنی برآورده میشه ها. قطع میشه. اگه تو میدونستی من بچه بودم خیلی زشت بودم. چجوری نمیشه که؟ چجوری زشت بودی تو؟ زشت بودم دیگه، خیلی زشت بودم. آخه تو امکانات زشت بودن نداری که عزیزم که تو. خب اون موقع داشتم. اون موقع هر کی که منو میدید انقدر زشت بودم بهم میگفتش که وای تو چقدر زشتی. ممکن نیست تو بخوای هم نمیتونی زشت باشی. آدم باید یه بیسی داشته باشه زشت بودن. خب بودم دیگه اون موقع. بعد عصبانی شدم. دلم نخواست که زشت باشم. بچه‌ها بیاین تو. بیاین خیس میشین بیا. بودو آتی. عکس بچگی تو نداری؟ الان ببینیم چقدر زشت بودیم. برای اینکه بدم میومد از خودم اون موقع. بعد رفتم هرچی که عکس تو آلبوم خانوادگی و فامیلی نداشتم همه رو پاره کردم. گفتم که بابا این من نیستم، این خیلی زشته. این خود غیر قابل باوره قصت. تو تا دروغ گفتم؟ نه. باش باور میکنم. ولی عوضش الان قشنگ شدم. میام تصمیم گرفتم قشنگ بشم بعد قشنگ شدم. آره خب اینش خوبه. نیمه پر لیوان اینه که الان قشنگ. خیلی خوشم میاد از بارون. عشق ها کیف و شادی داف و قناری. بیا این شمع رو فوت کن داره آب میشه. آرزو کردی. آرزو نداری. بیا یه دقیقه الان چای نمیگی بریزی؟ چی شده؟ اولا مرسی بابت تولد شایزون. ولی من امروز اومدم اینجا که استعفا بدم. استعفا بدی؟ یعنی چی؟ پس چی شده؟ خاطر اینکه من نمیتونم دور بر فوتبال باشم. من فوتبال ببینم گریه هم میگیره، حالم بد میشه، بعد نمیتونم گریه کنم، مثل اون روز میشم به هم میریزم. خب باید یاد بگیری گریه کنی دیگه. نمیتونم گریه کنم من. آقا اینو بسپر به من هم گریت میندازم، من دهنتو صاف میکنم، اشکت هم در میارم. ببین من قدرت غلبه بر مشکلاتمو ندارم. من باید فرار کنم از مشکلات. ببین این حرفا رو بریم دافی مافیا بزن، بوجی موجود کنن.
چرت و پرت رو به من نگو. حالا چرت و پرت یا هر چی که هست، من تنها راهی که دارم اینه که از همه چیزایی که من یاد گذشتم میندازه فرار کنم. علی آدم چطوری از گذشتش فرار میکنه؟ نمیدونم راهی به نظرم نمیرسه. از کجا میری بخوری؟ نمیخورم. یعنی چی؟ نمیخورم. از دیدن آدما مضطرب میشم. رفتارم با آدما خوب نیست. انگار تنها راهی که میتونم با دیگران ارتباط برقرار کنم ابراز خشمه. میل عجیبی دارم به رنجوندن آدما، به دلخور کردنشون. انگار عمدن میخوام همه رو از خودم دور کنم. انگار نمیخوام کسی دوستم داشته باشه. سلام، چرا بهت میاد لباسه؟ چی شده؟ دیگه چرا من دروغ گفتی؟ چه دروغی گفتم؟ تولدت مبارک نامرد. مرسی. مرسی؟ تولد گرفتی من نگفتی. بعد به من گفتی یه بهمنی مغروری در صورتی که یه دیماهی خبیثی، بعد میگی مرسی؟ تا کجا فهمیدی تولدم بوده؟ از کجا فهمیدم؟ که تا صبح نشستم عکساتو دیدم تو تگات. تگ من بازه مگه؟ خیلی دلم شکست. عزیزم برای چی؟ برای اینکه من فکر میکردم تو عالم حسابی هستی. برای اینکه من از دروغ بدم میاد. برای اینکه فکر نمیکردم تو هم دروغگو باشی. این حرفا چیه بابا؟ من چه دروغی به تو گفتم من شاید تحقیق کردم. تو خیلی به من دروغ گفتی. من یه دروغ فقط به تو گفتم. اونم روز تولدم بوده، به خاطر اینکه نمیخواستم بیای قاطی فامیلای من، قاطی بدبختی من بشه. همین. برای چی نباید قاطی بشم؟ به خاطر اینکه می‌ترسیدم مشکلات من تاثیر منفی بذاره تو رابطه‌م. برای چی باید تاثیر منفی بذاره؟ مگه تو چیکار کردی؟ کاری نکردم. ببین من یه ابر اندوهی زندگی منو فرا گرفته. آدم‌ها وقتی وارد اون میشن رفتارشون با من عوض میشه. یک دلسوزی میاد، یه ترحمی میاد که برای من خوشایند نیست. دوست ندارم اونو. میفهمی چی میگم؟ نه، این دلسوزی نیست علی. اسمش همدلیه. ببین الان یه لحنی اومد تو صدات که قبلا که این چیزا رو نمیدونستی نبود اون لحنه. نه نیومد. گند زده شد تو رابطمون دیگه. نه نشد. من میتونم خوشبختت کنم. چطوری؟ با عشق. ببین من یه دروغ دیگه هم به تو گفتم. من زن دارم. یعنی تو شناسنامه زن دارم. هنوز طلاق نگرفتیم اصلا دیگه. 10 سال زنه رو ندیدم. قراره که وقتی برگشت هم دیگه رو ببینیم. واسه بعد توضیح بدم. به خدا دوستت دارم. در قلبم تو زنم. نمیخوام توضیح بدی. نمیخوام دروغ بگی. دروغ نمیگم. راست چرا داری دروغ میگی؟ راست میگم به خدا. نمیخوام. وایسا الان یه دقیقه واسه این قهوه رو بخور. نمیخوام. بذار با هم صحبت. الان ما رو ورزش امروز آوردی اینجا، چه درسی قراره از زندگی به اون بدی؟ که زندگی قوانین خودشو داره و بیرحمه و گوشتی خوردن داره که با دست خودت کشته باشیش تا یادت بیاد اگه نکشی کشته میشی. قراره کسی بکشیم اینجا؟ قراره با بیرحمی و شقاوت زندگی رو در رو بشیم و بکشیم. کپک، تیهو، غزال داره میدون تجریش؟ اینجا تجریش نیست، نخجیره. هم به شکارگاه میگن نخجیر، هم به صید، حیوانی قراره کشته بشه. سلام. دختر من نگو قولی. چشم نانی قولی. یه ساعت شیشه بده. باشه. آروغم بزنه. آروغ چیه؟ بزن پشتش آروغ بزن. یه دقیقه گوگل کن قشنگ برای توضیح میده. باشه. کلید من دستتو بده کلیدمو. حرف نزن بابا. ساعت 2 هم باهاش میاد دنبالش. خب پیپی کرد چیکار کنم؟ عوضش کن دیگه. عوضش کن. یه دقیقه گوگل کن. خدافظ. خدافظ. خدا نگهدار. دیدی چی شد؟ بریم گوگل کن. بازم گل نرگس اومد به خونه به کوچه
من فکر میکنم تو باید مشکلاتتو با خدا و پیغمبر فراموش کنی. من با پیغمبر چه مشکلی دارم؟ خیلی خوب، مشکلاتتو با درگاه الهی بذار کنار تا بتونی گریه کنی. درگاه الهی مشکلاتشو با هم بذار کنار. دهنمو سرویس کرده. استغفرالله. چه حرفی میزنی؟ بابا اصلا به خود داستان گوش کن. ببین قصه چی داره میگه. محتوای روزه، داستان دوتا برادر. اونجایی که امام حسین زانو میزنه بر بالین ابوالفضل، میگه به خدا که کمرم شکست. تو باید آخوند میشدی. کارت هم میگرفت. هستم. آقا ببین من خودم روزم، من ور نداره ببر اونجا. روزه رو بیار بشینن مردم پا بساط من با مصیبت من گریه. مردم بلدن گریه کنن. مهم اینه که تو باید گریه کنی. باز میگه تو باید گریه کنی. تعارف که نمی‌کنم که. نمیتونم گریه کنم. من همه یه چیزایی در وجود من عوض شده. من گریه نمیتونم بکنم. داد نمیتونم بزنم. حالا کی خواست داد بزنی؟ یعنی چی؟ بذار بریم حالا. سیل لشکر و ای برادرم، ای برادرم، اگه بره سرم نونه انتها فدا سر تمام بچه ها. پاشو برو عزیز برادرم، کسی نره به سمت خیمه ها. اگه بره سرم نونه انتها فدا سر تمام. این دستای قشنگ تو بیار بالا. هرچی فکر میکنم میبینم این زندگی به شکل فعلیش دیگه نمیتونه ادامه پیدا کنه. هر اتفاق روزمرهش برای من یادآور یه چیزی که از دست دادم. به هیچ کدوم از آرزوهامم نرسیدم که لااقل دلم به اون خوش باشه. علی همه چی شدی؟ بابا من میگه من حالم بد میشه منو ور ندار بیا اینجا گوش نمیکنم. خب پس چی کار کنم؟ هیچ کاری. چه فکر کنی باید یه کاری بکنی؟ انگولک نکنی اینقدر آدمو. خیلی خب سرم تموم شد همینجا بشین. منم برم اتاق خواهرم یه سرم چیزی بزنم حالم خوش نیست. تا ببینم چه خاکی باید به سرم. هیچ خاکی لازم نیست به سرتون بکن. اصلا به شما چه ربطی داره؟ بدبختی داریم به خدا. مؤدب باش بی تربیت. حرف بزن ببینم. هیچ برنامه‌ای برای زندگیم ندارم. به بی‌عملی محض رسیدم. به اون نقطه رسیدم که دیگه دلم نمیخواد هیچ کاری کنم، چون میدونم کاری از دستم بر نمیاد. وقتی میبینم تلاش من هیچ تأثیری توی سرنوشتم نداره، بهترین کاری که میتونم بکنم اینه که منتظر بمونم ببینم بعدش چی میشه. این چیه؟ این جده بزرگ توه. جدی؟ بیا. چقدر شبیته. ببین این از این به بعد جده بزرگ توه. ویتور گروبیسی نقاش، منتقد هنری، گالریدار اهل میلان که جوان سگانتینی نقاش معروف اواخر قرن 19 این پورتر رو ازش کشیده. حالا این پورتر کجاست؟ توی موزه هنرهای معاصر لایپزیگ آلمان. چقدر اطلاعات داری راجع به خانواده ما؟ آفرین. من راجع به تو تحقیق کردم. اصلا شاید تو خود این باشی که از گذشته اومدی یا این تو باشی که از آینده رفته. چی میگی؟ جدی میگم. تو هم میدونستی بلونجا توی زمان سفر کردن؟ قصه میسازی با خب خیلی خوبه که آدم قصه بسازه. باحال تره. خب باحال تره. ببین من خیلی راجع به حرفای اون روز تو فکر کردم. به نظر من تو کلا باید بشی یکی دیگه. باید بشی یه آدمی که اون مشکلاتو نداشته. یعنی چی؟ یعنی باید کلا بشی یه آدم جدید. یکی که اون گذشته براش اتفاق نیفتاده.
از این به بعد تو پسر فرزند یاغی ویتور گروویسی هستی که عاشق دختر ایرانی شده به شرق کری. حل باش. باید باورش کنی. خب بعد بخوای تلقین کنی. من خودم این کار میکنم تو زندگیم. یه دروغایی رو انقدر به خودم تلقین میکنم که دیگه شده جز خاطراتن. اصلا نمیفهمم که کدومشون خاطرن کدومشون دروغیه. گرفتم چی میگی، عاشقتم. خب حق داری. من الان 3 تا راه حل بیشتر ندارم واقعا. یکی این که خودم بکشم راحت شم که هیچی، این جزو گزینه‌هام نیست. من واقعا زندگی دوست دارم. 2 اینکه افسرده و مشنگ و خلوچل شم، سر از دیوونه خونه در بیارم، راه بیفتم تو کوچه خیابون، مردمو سنگ بزنم، فحش بدم بهشون. که اینم هیچی. راه سوم بعضا اینه که معتاد شم که لااقل خوش بگذره بهم. آدم مواد میزنه مهربون میشه؟ بله. همه دنیا به چشت قشنگ میشه. من خیلی مهربونم، خیلی همه رو دوست دارم، خیلی همه آدم خوبیه. تو بیا اسپانسر من شما معتاد شم. پارت تایم فول تایم. حالا شروع کنیم ببینیم خدا چی میخواد. آقا سعید آدم هر روز بخواد بکشه چقدر خرجشه؟ تریاک یعنی؟ نه دیگه هر روز یه چیز بزنیم که معتادم نشیم. آره بعد عمده بخریم که ارزون در بیاد. نمیدونم بعد از بچه‌ها بپرسم برات. یه سیگار بکش. نمیخوام. این چی بکش با حال دوست ندارم. تو اگه میخوای گریه بکنی به نظرم عرق بخور. تریاک بدتر آدم آروم میکنه. عرق یه بار خوردیم جواب نداره. نه این باید فراموش کنه. من اعتقاد دارم که آدم که میخواد از غمش رها بشه باید فراموشش کنه. پس علف باید بکشه. علف بکش. اینا که علف میکشن همه چی یادشون میره. علف نداری؟ من مصرف ندارم، حالا اگه میخوای بگم برات بیاره. کراک چطور؟ یا شیشه مثلا؟ نه بدتر توهم میده بهش. ماشروم چی؟ ماشروم میگن خوبه، میزنن میرن جنگل باش. اونها رو من بلد نیستم، حالا این جوون مبون است. کوکائین هم فکر کنم خوب باشه. کوکائین گرونه. هروئین چی؟ دیگه وقتی افتاد تو جوب هروئین بهش بده. تو جوب بکست به حیات. بسته آخر نباید بهش میدادی یا؟ اما اولی رو هم نباید بهش میدادم. اشکال نداره. صبح گنجشکا میان میخورن تمیز میشه. من نگفتم دیگه برنگرد. کجا بودی دیشب؟ از دیشب اینجایی تو؟ از فرودگاه یه راست اومدم، هنوز مامانم هم ندیدم. بچه اونجا خوابیدی؟ لوله رد میشه، گرمه. راه چرا بستی؟ که تو رد نشی. کلید خونه من برای چی داری؟ بده من کلیدو. و هزاران سوال دیگر. چون زنتم. فردا میریم طلاقت میدم، راحت میشی من دستت. با من مهربون باش. من یه هفته مرخصی گرفتم بیام تو رو ببینم. من یه هفته نمیتونم دار تحمل.
دیگه دوستم نداری؟ شادم بابا. چرا جواب پیغامامو نمیدی؟ ندارم گوشی. باشو جمع کن خودتو. یه صبحونه بذار. من برم دوش بگیرم بیام. ببینیم چیکار باید کرد. 3 تا صبحونه بذار. صبا هم داره میاد. صبا کیه؟ معشوقه یاغی ویتور گروبیسی، نقاش و گالریدار اهل میلان که این پورتره رو نقاش هم عصرش جوان سگانتینی از اون کشیده. صبا پس از مرگ محبوبش در زمان سفر کرده تا شبیه ترین آدم به اونو پیدا کنه و شعله عشقش رو فروزان نگه داره. فکر کردم خودتیه که عاشق خودت کردی بکشت. حالا صبا میاد یه جا نخوری در میاد. صبا هم کلید داره؟ کلید ما رو همه داره. همه سعی دارن منو بکشن اون سمتی که خودشون میخوان. هر کی نسخه خودشون میپیچه برام. حوصله هیچکی رو ندارم. از هیچکی خوشم نمیاد. از شما هم خوشم نمیاد. نه. تو؟ های بیبز. های. چیکار داری میکنی؟ سایر تولد ما یکیه. چه حال؟ شبیه این گاوا شدی که تاریخ تولدشون زده بودن. گاو که خیلی باحاله. چقدر نازی تو. گفتم بهت خوابتو دیدم. علی موقع که چله برمی داشتم یه بار گفتم خدایا میشه یه جوری اون زنی که قراره علی بعد من دوست داشته باشه رو نشونم بدی. خواب این دختر رو دیدم. قشنگ این ساینم رو گونت بود. اون موقع خودم تازه تتو کرده بودم. صبحونه درست نکردین؟ نه. 2 نفر آدم؟ اول شب درست میکنم. سپاس این پیرسینگرم برات بذارم. اینم داشت. بایستا. بابا کثافت کاری نکن. چه کاری آخه میکنی تو؟ کثافت کاریه چیه؟ دهنم گذاشتم دماغش که نداشتم دهنم. پاشو بابا خودتو دست این نده زن. پاشو. خیلی خوشم میاد. خیلی باحاله. نه اصلا باحال نیست. شبیه اینجوری باید برم میزنم. خب پاشو. پاشو بیا. ببخشید. بیا دوست نداشتم شما بشم. هرچی دیوونه است دور ما جمع شده به خدا. من دیوونم؟ نه عزیزم تو خوبی. من بقیه رو گفتم. سیب بده. علی میخوام یه 2 روز ببرمت یه جایی احوال جیگرت حال بیاد. احوال جیگر دوست ندارم. علی برو خیلی جای باحالی ها اینجوری که مهتاب جون میگه. تو برو اگه خوبه. رفیقم شدین ما هم میگه خوش میگذره بهت. گفتم بهش میگه نمیتونم بیام. نمیتونم میگه من بهش کلاس دارم میدونی که. ببین یه زیارتگاهه. یه پیری توی یه خوشسالی بزرگ. ببین اصلا هر بار میگم 40 روز نشسته فقط نماز خونده. روز 40م بارون میاد. من از این عرفانا و اینا زیاد علاقه ای ندارم. بده سیبمو میشنوم. چیکار دوست داری بکنیم؟ بریم طلاقت بدیم. بهت گفته بود زن داره؟ بعد صبحونه یادم بنداز بریم طلاقش بدیم. باشه. برای طلاق چیکار دوست داری بکنیم؟ طلاق دوست دارم بمونیم خونه. هیچ کاری نکنیم. زل بزنیم به دیوار. آره خونه رو خیلی دوست داره. آره. در جهان چی برات جالبه؟ هیچی. یعنی چی هیچی؟ سهر چشایی تو جالب نیست خب دیگه. بکنم. آقا من میشه بالاخره یه برات کنجکاوی برانگیز که هست. نه اصلا کنجکاو نیست. چرا؟ مثلا نه کنجکاو نیست. مثلث برمودا بچه بودی میگفتن کشتی‌ها و هواپیماها رو میکشه سمت خودش بعد از رادار محو میکنه. مثلا کنجکاو نیستی بدین رازش چی بوده؟ نه. نکمه. فضایی‌ها چی؟ نه معلومه. آقا نمیشه که بالاخره یه چیزی برات جالبه تو این دنیا دیگه. چیکار کنم خب چیز جالب یعنی هیچ چیزی تو دنیا نیست که برات جالب باشه مگه میشه؟ نیست یا خب. الان فکر میکنم یادم اومد که برای خودم جالب نیست ولی برادرم یه آقایی رو پیدا کرده بود یادته تو بیابون شبیه من بود. چه باحال. میشه من ببینمش؟ ویدیوش هم یکی پیدا کرده بود شطور داشت. میگفت همزاد تو اصرار میگفت اونو باید ببینیم.
اگه بخواد مجبورم کنی چیزی جالب باشه اون منظورم. خب همین برید دیگه خیلی باحاله. چقدر تازگی همه شبیه منم. من فکر می‌کنم خیلی یونیکم. همه همین فکر راجع خوش میکنن. این پیغام من اسم همزادم. علی آقا شما رو دوست می‌داره اسم دور نداره. گرچه شما رو ندیده. خب همین برید دیگه خیلی باحاله. لوکیشنش هم گذاشته. علی آقا بیان ببینیمتون. الان تو خوشت اومده یا لازم داشتی؟ چیو؟ ماشینو. اینو گرفتم میخوام باید سرزمین به سرزمین برم آش و شربت و قهوه درست کنم بفروشم. میخوام یه دور کامل دور کره زمین رو باش بزنم. تو از این حرفا پامنقلی زدی؟ پامنقلیه؟ پامنقلیه دیگه. کتابا نیوردین؟ تو کیفم ورده تو کیفم. داغ تازه از چاپخونه اومده هنوز توضیح نشد. مبارکه. اون قصه که گفتی در مورد خودمونه؟ کدومه؟ قصه آخره. شب رونمایی میخوام بخونمش. 54 54 صفحه. 54 صفحه. داستان کوتاهه؟ نقطه ای هست پیش از پایان هر قصه که تو ناگهان در میابی داستان در حال تمام شدن است. الان نخونش که پنجشنبه بیا اونجا خودم میخونم بشین. الان نخونش. این قبلا اینجا نبود. چرا اینجاته؟ چرا هنوز تصمیم نگرفتم؟ تصمیم اگه به تو بود که کلا گرفته نمیشد. از من انتقاد نکن. اینقدر آدم بی تصمیمی هستی که الان مثلا یه امکان سفر به دوره زمین فراهم بشه راه نمیافتی بازم. این چرا؟ چرا؟ به خاطر اینکه میگی از این ور برم یا از این ور برم. هر شد اصلا انتقاد کنی؟ نه. از ساکت شد. چشم. سلام. آقا حمزه نیومدن؟ آقا حمزه شتراشون رو بردن صحرا. شما همون آقایی هستین که من تلفنی باهاتون صحبت کردم؟ بله، من همون موقع بهشون تکست دادم گفتم بیان اینجا. همینجا بمونی؟ اینجا میشه موند؟ بله، تو اتاقا میتونیم بمونیم. خیلی شبیه. دیدی؟
میدونی ژاپنی‌ها یه اصطلاحی دارن، خیلی اصطلاح دارن که ما معادلشو نداریم. یه اصطلاحی دارن کونتسوکی، یعنی شکوه زوال. من فکر کنم رابطه من تو خیلی بر پایه اینه. مثلا یه چینی که بند زده شده تو ژاپن خیلی گرون‌تره تا یه چینی سالم. همه چینی که با طلا بند میزنن؟ نه برخورد اگریسیو. اوناش با طلا بند میزنن؟ نه به خاطر تلاش نیست، به خاطر اینکه تا پای نه به خاطر اینکه تا پای نابودی رفته. با توف جسب میزدن که اصلا تو نگاه کن چقدر قشنگ. یه چیزی میگن ارزش زوال بیشور، میگم شکوه زوال میگن. ارزش زوال قشنگه دیگه. یه چیزی تا پای نابودی رفته نابود نشده، خیلی خفنه. من طلا به پام بریزم ارزش زوالم بیشتر. امیر حسین احمق بودی شگاه کرده گفتم نه جونم نه گفت تو اگه گریه کنیم من برداشت برد به جای این خونه دوست داشت من مست کردم رفیقاش هم اومدن نشستن اونجا یکی ساز میدادی که آواز میخون یکی مداحی میکرد جون درم شوربه میخون شوربه آواز لوری میخون سوزناک آواز برادر مای عزیزم بهتره که سوزناکیه آدم خود بمیره و من هم نمیتونستم گریه کنم که همینجوری حالم بد بود. اینم شروع کرد زنگ زد دوستش بیجار یه آهنگ کردی خوند در مدح برادر و سوی برادر. دید فایده نداره دیگه کم کم کارشون به اینجا رسید آهنگ سریال قلب یخی میخوندن. همه میگن که تو نیستی دروغه. آره صدا اینجا بعد هیچی دیگه من همینجوری اینا رو نگاه میکردم اینا دیگه خودشون پاره گریه میکردن چرا گریه میکنی چرا گریه میکنی بی ابلهه. آره دلش پاکه بچم. نه باورم نمیشه. خیلی جالبه سار تو انسان انقدر شبیه هم بین علی آقا. به نظر منم خیلی جالبه. آره جالبه. من یه احساس خیلی عجیبی دارم مهتاب خانم. احساس کنم علی آقا رو صدها سال است میشناسم. شما هم چه حسی نداری علی آقا؟ نه راستش تو؟ حالا در این لحظه احساستون چیه؟ احساس خاصی ندارم واقعا. چطور احساس خاصی نداری؟ خیلی جالب است که. چرا داره؟ احساس خاصی نداری؟ ولی بیشتر ترسناکه به نظر من تا جالب باشه. دستون درد نکنه. حالا ما ترسناک شدیم؟ نه من جسارت نکردم. من میگم این موقعیت ترسناکه. اینکه بیرون از تو یه نفر انقدر شبیهت باشه ترسناکه دیگه. تو؟ نظر من که اصلا ترسناک نیست، خیلی هم جالبه. نمک فلفلم بیا. علی آقا شما چند ساله دونه؟ 40. بفهم. خب مونده ماشاءالله. من 29 سالم. ببین چه شکسته شدم. احتمالاً به خاطر زندگی تو کویر. نه من 2-3 سال اسمدم کویر. قبلش همش تو عشق و حال بودم. پاریسا، لندن، نیویورک، برلین، اصفهان همه جا میکی زن دارم. عشق حالی زیاد آدم از بین میبرد مهتاب. بله. علی آقا ببین چه خوب مونده است. برای اینکه تو زندگی زیاد لذت نبرده است. من بیرونم خراب است، توم درست است. علی آقا توش خراب است، بیرونش درست است. درست است؟ حالا دیگه ایناشو نمیدونم من. ببینم یه دور میزنم بیرون. برگشتم صبحونتو خوردیم میتونیم راه بیفتیم بریم. کجا بریم؟ برگردیم دیگه اومدیم ایشونو ببینیم دیدیم دیگه میتونیم بریم. علی آقا انقدر از ما بعدتون اومده است. نیم ساعت نمیتونین ما رو تحمل کنین؟ نه بابا اختیار دارین. نه من چون برادرم گفته بود که ما ملاقاتمون میتونه جالب باشه اومدم. اینا کار دارم تهران بعد برم.
آقا حمزه میخواد ببرتمون جاهای دیدنی اطرافو نشونمون بده. دشت لاله‌های واژگون. بله. نه دیگه اگه اجازه بدین من چون یه قراری هم دارم تهران. این همه را کوبیدیم از تهران اومدیم. دلت میاد جایی که برادرت دوست داشت نریم؟ علی آقا بیایم با همه توری جهانی بذاریم. تور جهانی چی؟ توری جهانی شباهت مهتاب خانم بلیت میفروشیم مردم بیان ما رو ببینن با ما عکس بگیرن. دو غریبه دو همزاد دو بیگانه با هم در یک قفس. اینجا منظور از قفس مهتاب خانم دنیای فانی. بله متوجه. حمزه و علی 22 جون رویال آلبرت هال لندن. به خدا مهتاب خانم قصه هاش داریم اینم تعریف کنیم 4 تا جوک و بی‌معنیگی هم در میاریم میشه استند اپ کمدی. نفری 50 تومن هم میشه. عکس نمیگیرم اول. چه بستونی 50 تومن بیا. با هم بگیریم مهتاب خانم. علی آقا عکس بگیر. بیا آقا استارتی کارم هم از همینجا است تو همین بیابون میذاریم. علی آقا اینجا روز تعطیل پری توریست است. کم کم آواز کارمون میپیچه. ما یه فامیل هم داریم مهتاب خانم کالیفرنیا. این برنامه گذاری لیلا فرو هر بوده. یه زنگ ببینم میزنم. منو تگ نکنید تو این اینستاتون. خب بابا امروز اخلاقتو خوب کنی از حرف نزن. حرف منو تگ کنین مهتاب خانم. علی آقا امروز اون آقاست. شما چند وقت است با علی آقا ازدواج کرده؟ 18 سال. ماشاءالله خیلی هم صبوری. خیلی. من فکر کردم طلاق استده. چرا؟ تو اینستا دیدم پرچم کانادا و گفتم یقین طلاق استده. نه اونم برگ وسطش خوشم میاد. آقا حمزه چقدر دیگه مونده برسیم؟ خیلی مونده است علی آقا 3-4 ساعت راست. یا موزیک چی می‌خوای برات بذارم؟ نه موزیک داره این؟ این بابا خودتون بخونی علی آقا من فکر کنم صداتون خوب باشه تا بهتون میاد. نه من سکوتو اگه اجازه بدین ترجیح میدم. منم واسیاتش سکوتو ترجیح میدم. منتها این مهتاب خانم این ما میکشد به هم. من میکشم. من شورت بزنم اینجا به خدا میذاری بخوام یه سوال میکنم. باشه من ساکتم بخوام. علی آقا ببخشید من هیچ به شما بگم ناراحت نشین یا ولی شما چه اینقدر گوش تلخا نامهربونی. به خدا بیامرز دادون خیلی به جوش دوست بداری بود. شما درست برعکسین. اصلا نمیذارین آدم اینم بدون خوب آقا ذکر. امروز اعصاب نداره. خوبه. جدی؟ اخلاقاتونو خوب کنین. حیف است. من یه چرت میزنم پس. باشه؟ منو بیدار کنین رسید. یادتون نره. شبتون بخیر. بهت میگم برو اینو بیدارش کن ازش آدرس بپرس گوش نمی‌کنی دیگه. این تفلکو بیدار کنم برای چی؟ اینها لوکیشن بالای عکس همینه. حالا شاید برادر من یه لوکیشن الکی هم اینجوری زده واسه خنده. تو بعد همینجور بدون پرسجو گازشو بگیری برداری بیاری ما رو وسط بیابون. عقل نداری تو؟ قرار نشد تو امروز حرف نزنی؟ تو حرف بزن. برو بیدار کن این ساربانو ببینیم چه غلطی بیا بیدار شد. این چه هوا خوابیه مهتاب خانم؟ بله. آقا حمزه فکر کنم گم شدیم. کجا گم شده؟ شما خواب بودین احتمالاً من مسیر رو اشتباه اومدم. کجا می‌خواستین برین مگه؟ دشت لاله‌های واژگون. خب اینجا دشت لاله‌های واژگون است دیگه. کجا؟ اینجا دشت لاله‌های واژگونه؟ بله. دشت لاله‌های واژگونه اینجا. لاله واژگون شما می‌بینی؟ الان که نه که الان که فصلش نیست که اردی بهش فصلشه. یعنی چی؟ یعنی اصلا لاله واژگون الان وجود نداره؟ نه، ولی شما اردی بهش تشریف بیاری. اینجا غرق لاله واژگونه. سراسری دشت. برای چی ما برداشتی آوردی اینجا؟ مسخره مگه ما؟ شما گفتیم ما خریم دشت لاله‌های واژگون. نگفتیم ما خریم لاله واژگون ببینیم که. بابا فصل لاله واژگون نیست. الان چیکار کنیم؟ الان همه راه ما رو برداشته آوردی اینجا وسط بیابون. نباید
دیگه الان فصل لالای واژگون نیست؟ خانم دشت لالای واژگون اسمی مکانه. بله. مثل اینکه شما به من بگوی بیار ورده بر زاینده رود ببرمت پلی خاجو آب نباشه تو رودخونه شما بگوی اینجا زاینده رود نیست. این چه مثالی آخه من نمیفهمم. خیلی مثال خوبی زد آفرین. شما بیاین اینجا از طبیعت لذت ببرین از آفتاب و هوا لذت ببرین. لاله واژگون میخوای بزن تو گوگل 100 تا عکسشو برات میاره. عمر گل 2 روزه است. طبیعت دریا بلی آقا. ببین سوار شیم بابا ببین. الان میخوام برین همه راه بده. پس چیکار کنیم؟ بیام ببرم یه جا خب مهتاب خانم یه جا با صفا میشینیم اونجا نیم ساعت پیاده میریم نیم ساعت هم خودتون پیاده برمیگردیم من یه زحمتو کم میکنم. خب است؟ خب است؟ بریم؟ بیان تا بریم بیان بریم. اینا هم شطور علی آقا میبینیم جمع شدن دورم جا شما خالی بود. علی گشنمه. اب نداره. سلام. علی آقا شما در خلوت تنهایی خودتون به چه میاندیشین؟ چی؟ من میخوام بدونم دو انسان که به لحاظ ظاهری اینقدر شبیه هم دیگن مهتاب خانم به لحاظ ذهنی چه میزان مشابهت دارن با هم دیگه میدونی؟ من از وقتی علی آقا رو دیدم درگیری سری پرسش‌های اساسی شدم. بپرس. علی آقا شما از اونایی هستین که تو هر چیز دنبال معنایی هستین؟ یعنی اومدین کبیر دنبال مکاشفه یا از اونایی هستین که مثلا فکر می‌کنین برادر مرحومتون شما رو به دنبال مفهوم خاصی فراخونده به کبیر؟ چنین اندیشه‌ای دارین؟ نه والا من دنبال معنای چیزی نیستم. نه علی جان چه حرفی هر چیزی تو زندگی معنای ثانویه داره یه مفهومی پشتشه. نه مهتاب معنای ثانویه نداره زندگی کشکیه. نه میگم بعضی‌ها شاید معتقد باشن. علی آقا شما اگه بخوای یه نصیحت بکنی مردم که بهش گوش کنن چی میگویی بهشون؟ توصیه‌ام به مردم اینه که گوه نخورن. دارین علی آقا اینجا چی کار میکنی شما؟ همکاری که شما میکنین چی کار میکنن؟ علی آقا میشد من شما رو بغل کنم بوستتون کنم؟ نه آقا این حرفا چی میزنی؟ برای اینکه من میخوام یه ارتباطی تنانه با شما داشته باشم. شما دلت نمیخواد همزاد خودت بغل کنی بوس کنی؟ نه خیلی جالبه سا. اصلا جالب نیست. در آغوش گرفتن دیگری به مثابه در آغوش گرفتن خود، بوسیدن دیگری به مثابه بوسیدن خود. خیلی تجربه جالبی میتونه باشه. به هیچ وجه. فرق من شما می‌بینید چیه علی آقا؟ این است که شما از مشابهت خودت با این جهان گریزانی اما من بدون بالی این مشابهتم. می‌بینید چی میگم؟ نه. علی آقا یادت باشه دادا شما یه بوسه و یه آغوش به من بده کاری. مرسی دستت در نکنه. خواهش میکنم تولد الکیت مبارک. گله یه رو به سینه جا. متشکرم.
به من گفتی تولد امروزه، من دلم میخواست که برای تولد بگیرم، آدم دعوت نکردم چون که میدونم که از آدم خوشت نمیاد. خیلی خوبی کردی. حالا تو دلت آرزو کن و فوت کن. چه آرزو کردی؟ آرزوی نکردم. بیمزه. اگه دوستش نداری میتونی عوضش کنیم ها؟ نه خیلی قشنگه، دستت درد نکنه. خواهش میکنم. دیگه الان گوشی نو داری، سیم کارت نو داری، میتونی یواش یواش برگردی دنیای آدم معمولیه. حالا یه اجازه بدی فعلا بازی بریزم روش بازی کنم، من اینجوری راحت ترم. تو اونجوری راحت تری، من راحت نیستم. من دلم میخواد وقتی تمیم شد با حرف بزنم. خب من دوست ندارم آدم‌ها دلتنگم بشن، دوست ندارم نگرانم بشن. من ترجیح میدم فراموش بشم. میخوای فراموش بشی؟ میخوای فراموشت کنم؟ نه تو فراموشم نکن، ولی دلم میخواد هر کاری دوست دارم بکنم بدونی که نگران باشم کسی نگرانمه. خب نمیشه علی جون، چون دنیا اصلا این شکلی نیست، چون آدم هم وابستن و هم مربوطن. من همین وابستگی و مشکل دارم باهاش. من وصال رو دوست دارم ولی با یه قدم فاصله. خب این چیه دیگه اصلا؟ این که اصلا وصال نیست، اصلا رابطه نیست. چرا دیگه اینم یه شکل از رابطه است. چه شکلی از رابطه است؟ و تو نه اصلا میذاری من تو دنیات باشم، نه باید دلم برات تنگ بشه، نه میتونم نزدیکت باشم، نه اصلا من باید چیکار کنم؟ خب بگو نمیخوای منو. چرا؟ من معلومه که تو رو میخوام ولی یکم دور. خوبی دور باشی مثلا. کجا میبری؟ من یه احساس عذاب وجدانی دارم نسبت به مرگ برادرم. به خاطر اینکه موقعی که مامانم تازه مرده بود بعضی شبا کابوس میدیدم که منم مردم و برادرم تو این دنیا تنها شده. با گریه از خواب میپریدم، گفتم خدایا اون زودتر از من بمیره، برادرم زودتر از من بمیره، اون آدمی نباشه که تو این دنیا تنها میمونه و این درد رو تحمل میکنه. هنوزم بعضی وقتا اون خواب میبینم که من مردم و اون تنها شده و خیلی داره رنج میبره. سرد نشه چایی میخورم. موبایل داری تو؟ نه. خب خدا رو شکر دیگه گم و گور نمیشی. استفاده موبایلی ازش ندارم، بازی ریختم روش بازی میکنم. صبا خریدم. آخه چقدر من خوشم اومد از این دختر. تنها کسیه که میتونه تو رو درستت کنه. خوشگل مشکلم هست نمیتونی نبهش بگی. خوشم میاد. فقط خوشگلا توانایی اصلاح امور رو دارن. فعلا که به هم زده با همون این خوشگل رفرمیستتون. چرا؟ یه چی بهش گفتم ناراحت شد، حرکت رفت. ای بابا خره اینو از دست نده. برو بیفت به پاش، بگیرش، 4-5 تا بچه درست کنین. نسلمون داره منقرض میشه، امید خاندان ما به توئه. کشتید بابا شما ما رو با این نسلتون. مثل منقرض شیم تموم شیم بریم. نگران چی هستی؟ مسئله تو مثل یه مورچه است که یه قطره آب افتاده رو کلهش، فکر میکنه کل دنیا رو آب برده. نه اینجوری نیست. خودتو از بیرون ببین چقدر حقیر و ضعیف و بدبختی در برابر عظمت این هستی. الان این چیزی که برای تو تراژدیه، از کجا میدونی؟ شاید مقدمه یه اتفاق درخشان در آینده باشه. چه میدونیم ما؟ این حرفا رو شما آخونده ساختید که مردم خر کنید بکنن این دنیا یه حساب کتابی داره، عدالتی داره. حساب کتاب داره، فقط حساب کتابشو من و تو نمیفهمیم. به عقل ما قد نمیده. ما مورچه‌ای، ما انقدیم، ما جهانو انقدر میبینیم. ما در یک جهان بی‌رحم، بی شفقت، بی حساب کتاب رها شدیم. هر لحظه ممکنه بیفتیم بمیریم، تموم بشه بریم. مثل همه اینایی دیگه، مثل پدر و پدر بزرگ و جد و ورجدت که همه اینجا خالیدن. همین راحتی. چرا؟ اینجوری نیست. یه جوری مردن که انگار اصلا از اول وجود نداشتن. چی شد پس؟
گفتن مراسم رو لغو کنن، مجوز کتابم لغو کردن. ای بابا، ولی چی؟ میگن مرثیه سرایی کردی برای اغتشاش کردن. خب چه مرثیه سرایی میکنی برای اغتشاش کردن؟ مرثیه سرایی نکردم برای اغتشاش کردن، مرثیه سرایی کردم برای تو. اگه این اتفاقا نیفتاده بود من تو جدا نشده بودیم. من اتفاقا نیفتاده بودم، باز تو یه بهانه‌ای داشتی برای اینکه بزنی بری. الان واقعا اومدی اینجا با من دعوا کنی؟ فکر بعدی هم نیست. پس بریم میدون بهارستان بزنیم همون. لپه چی شده ماست؟ این یارو رو پوشوندم که به مجوز بده. مثل فوتبالیستان تتوهاشون میپوشونن. علی بیا با خودم ببرمت. کجا؟ از اینجا. که چی بشه؟ که فضات عوض شه، حالت خوب شه. تو فضات عوض شد، حالت خوب شد؟ حالا انقدر حالم خوب شده که اومدم تو رو نجات بدم. تو اومدی من نجات بله. بدی؟ تو خود داری غرق میشی، چجوری میتونی من نجات بدی؟ اگه تنهام نمیذاشتی الان هر دومون نجات من تنها پیدا گذاشتم تو بله. رو؟ خیلی رو داری، باری کردم. باید میومدی، باید دنبالم میومدی. چرا اون وقت؟ اینکه اینجا دیگه جای موندن ما نبود. کجا جای موندن بود؟ ببخشید یه زندگی رو رها کردی رفتی دنبال جای موندن بگردی، پیدا کردی؟ اون چیزایی که خراب کردی و چی به جاش گذاشتی؟ چته علی، چرا باز به من حمله میکنی؟ حمله نمی‌کنم. برام سواله، آدمی که خودش یه بخش از مشکل منه چجوری میخواد در نقش ناجی ظاهر بشه؟ شروع ویرانی من با تو بود. اون آجر اول تو از زیر پای من کشیدی، همه چیز لغو شد، زندگی آوار شد تو سرم. چقدر متنفری از من. نه متنفر نیستم، چرا؟ فقط باورم نمیشه که یه آدمی که راه حلش واسه همه مشکلات فرار کردنه بخواد در نقش ناجی ظاهر بشه مشکلات منو حل بکنه. پس من چیکار کنم؟ برو، من نرفتی؟ برو پشت سرتم نگاه نکن دیگه. من احساس میکنم وسط یه آتیش بزرگی گرفتار شدم و راهی ندارم جز این که ازش عبور کنم، خودم رو نجات بدم از این مهلکه. هیچ کس هم نمیتونه کمکم بکنه. بخاطر همین فکر کردم که دیگه نیام اینجا، دیگه از کسی کمک نگیرم، چون این یه کاری یه نفر است. مهندسی معکوس خیلی جواب میده. فقط تنت باید بهش عادت کنه. قلقش که دستت اومد دیگه همه قصات رو فراموش میکنی. ما همین نسترن یه دوره‌ای رابطمون سرد شده بود، افتاد تو فاز قور زدن و بهونه گرفتن و اینا، بلا فاصله بچه دار شدیم. اصلا انقدر وحشتناک بود که همه قصامون فراموش شد. اینه که میگم از چاله باید بیافتی تو چاه. قدیمی ها زر میزنن که از چاله نیفت تو چاه، باید بیافتی تو چاه. گرگموی ند بخورتمون اینجا؟ نه، من خودم میشم بالا سرت باید دعا میخورم هواتو دارم. کیسه خواب میوردیم بهتر نبود؟ مرد حسابی، من تو رو بودم اینجا بخوابی تو گور، تنت با خاک آشنا بشه، ترست از مرگ بریزه، میگی کیسه خواب؟ اون زندگی که من قبلا داشتم دیگه قابل ادامه دادن نیست، دیگه نمیتونم اون زندگی رو ادامه بدم. تنها راهی که الان برام مونده اینه که کلا تبدیل به یه آدم دیگه بشم، یه آدمی که تا حالا نبودم، یه آدم جدید.
باریکلا. آفرین. خیلی پرس نکن عقب. باریکلا. آمیتیز خیلی پرس نکن عقب. آفرین. باریکلا قشنگ محکم بزن. آفرین. بچه ها بسته دیگه، خسته نباشین. بریم چه مامانتون. اینا رو هم ببریم. سلام. برای چی؟ من یه سری تصمیمات تو زندگیم گرفتم، میخوام به پیشنهادت عمل کنم. کدومش؟ من خیلی پیشنهاد به تو زیاد دادم. پیشنهاد خوبت. من میخوام از این به بعد تبدیل به یه آدم دیگه شم. میخوام همون کاری که تا حالا میکردم و دیگه نکنم و همون کاری که نمیکردم و بکنم. تو مثل چی؟ یه لیست تصمیماتم درست کردم. خسته نباشی. سبا جون خداحافظ. خداحافظ. خب موتور رو بفروشم، ماشین بخرم. خدا نگهدار سبا جون. خداحافظ. خسته نباشی. خب زن بگیرم. بچه دار بشم. خب ورزش نکنم دیگه. آفرین. خب خوش اخلاق بشم. بعد دیگه خب مهربون و وفادار نباشم. به زنم خیانت کنم. تصمیم تازه‌ای. خب برم دانشکده هوانوردی خلبان بشم. بعد میخوام خوشحال باشم، لذت ببرم از زندگی. غذاهای زیاد چرب بخورم، چاق بشم، سیگاری بشم، سکته کنم، یه هفته برم CCU. بعد از بیمارستان مرخص شم، متحول بشم. برم دانشکده پزشکی، جراح قلب بشم. برم باشگاه، قوی بشم. سالم خوار بشم. بچه دوممون رو حامله بشیم. خوشبخت بشیم در کنار هم. هستی؟ چرا؟ نمیخوام دیگه ازدواج کنم. عزیزم تو مجبوری الان ما ازدواج کنی. الان پایان داستانه و تو باید ما ازدواج کنی. نمیخوام. بریم ازدواج کنیم. الان برنامه بهتری داری؟ خب دیگه الان میریم محضر زنگ بزن بابات شناسنامه‌ت بگیر. همین الان؟ آره دیگه. خب بریم واقعا؟ بریم دیگه. سلام علیکم آقا حمزه. سلام علیکم. چطوری علی آقا؟ خوبی؟ حالت خوبه؟ اصل حالت خوبه؟ بله. به به. بوست میدین به ما؟ نه خیر بوست نمیدین. بشکن.
کرد دیگه آفسایدشون آی داور آفساید نشد بابا آفساید نشد آی داور چه آفساید نشده گل به این خوبی من زنم ولی چی گل من رد میکنه ولی چی گل من رد میکنه خیلی گل قشنگی زنم من تیم